شرطهای رئیس جمهور کرزای برای امضای موافقتنامه امنیتی، بهانه تراشی سیاسی یا شرایط دستیافتنی، رد پای سارکوزی در افشای رابطه اولاند با هنرپیشه معروف فرانسوی. سلام و وقت شما بخیر. با فراخبر با من یماسیاوش خوش آمدید. رئیس جمهور کرزای میگوید بدون آغاز عملی روند صلح امضای موافقتنامه امنیتی با آمریکا سبب تقویت جنگ و ایجاد ملک الطوایفی خواهد شد. ظاهرا در بحث امضای پیمان امنیتی به جای پیشرفت هر روز یک گام به عقب گذاشته می شود. آقای کرزای در دیدار با هیئت بررسی حادثه غربند گفته مردم افغانستان همه روزه قربانی عملیات نیروهای خارجی زیر نام مبارزه با تروریسم و عملات تروریستی طالبان زیر نام موجودیت خارجی ها در افغانستان می شوند. آقای کرزای تاکید نموده تا زمانی که روند صلح به طور عملی آغاز نشود و عملیات نیروهای خارجی بر خانه ها متوقف نگردد، موافقتنامه امنیتی با آمریکا را امضا نخواهد کرد. در حالی آقای کرزای بر آغاز عملی روند صلح به عنوان پیش شرط اساسی امضای موافقتنامه امنیتی تاکید دارد که عمر داودزی وزیر داخله گفته تأخیر در امضای موافقتنامه امنیتی با آمریکا به آغاز مذاکره با مخالفان کمکی نمی کند. پیش شرط های رئیس جمهور کرزای برای امضای پیمان امنیتی اهداف سنجیده شده و یا فقط بهانه؟ فرهاد عظیمی عضو مجلس نمایندگان و آزیتا رفعت معاون حزب حق و عدالت برای بحث بیشتر با ما هستند. مهمانان عزیز خیلی خوش آمدین. آقای عظیمی، چقدر پیش شرط های رئیس جمهور کرزای عملی است؟ بسم الله الرحمن الرحیم. ضمن عرض ادب و احترام خدمت بینندگان عزیز، مهمان عزیز و جناب شما، البته پیش شرط هایی که آقای کرزای مطرح ساختن، من فکر میکنم که در اول باید این مسئله را مطرح میکردن قبل از اینکه مائده استراتژی که با باراک اوباما امضا بکنه. و در زمانی که آمریکایی ها حضور گسترده در افغانستان داشتن و عملیات از قبیلی که تلفات ملکی داشتند بارها در نقاط مختلف افغانستان اتفاق افتیده، و فعلا این مسئله را که آقای کرزای عنوان کرده که چی پروسی آغاز روند صلح در رابطه با روند صلح که آمریکایی‌ها میدانند، آقای کرزای به ملت افغانستان هیچ یک معلومات ارائه نمی کنند که هدفشان از این برنامه صلح آمریکایی‌ها چی است. آیا اگر صلح در افغانستان تامین می شد، آمریکایی‌ها نمی توانستند که در این 12 سال صلح تامین بکنند؟ اگر یک کار آنی بوده که آمریکایی‌ها توانایی را دارند و آقای کرزای مطمئن است که در ظرف 5 روز، 10 روز، یک ماه صلح در افغانستان تامین میکنند، آقای کرزای چرا از آغاز حکومت خود این شرط با آمریکایی‌ها نگذاشته که ملت افغانستان در طول 12 سال به خاک خون کشان، صرف نظر از اینکه طالب کشته شده یا اردوی ملی و پلیس ملی کشته شده یا افراد ملکی کشته شده؟ اگر آقای کرزای میدانست که آمریکایی توانایی را داره که در ظرف 10 روز و یک ماه صلح تامین میکنه و این پیش شرط گذاشته، چرا آقای کرزای خیانت به حق مردم افغانستان کرده؟ اگر او مسئله نیست یا بانتراشی است، بفرمای آقای کرزای راکارای عملی تامین صلح که آمریکا میتونه در ظرف یک ماه صلح تامین بکنه به مردم افغانستان معلومات بده که بر او مبنا ما هم قضاوت بکنیم که آقای کرزای واقعا پیش شرط های معقول و عملی و منطقی را با آمریکا در میان گذاشته. اگر مسئله توقف عملیات است، آقای کرزای یک روز بالای طالبای بی غیرت صدایی نکرده که وقت شما فایر میکنید سر نیروی خارجی در خانه های افراد ملکی پنهان نشین؟ که در خانه افراد ملکی در اونجا زن است، طفل است. وقتی که تو بی غیرت در سر سرک میبرایی و عمله میکنی، جواب عملی تو طبعا اگر نظامی بوده باشه نظامی خواهد بود. وقتی که تو پنهان میشی در بین زنا و در بین اطفال، در حقیقت باعث کشته شدن اطفال و زنا هم تو هستی. و اون نظامی اردوی ملی که در اونجا میره از خود دفاع میکنه، وقتی تو فایر میکنی، وقتی در خانه پنهان میشی، تو را به عنوان دشمن رو تعقیب میکنه، نه به ای که تو در خانه که اونجا زن و طفل است در اونجا پنهان میشی. آقای کرزای این مسئله را باید با این طالبا در میان میگذاشت. اگر که در صدر اسلام بوده، جنگ بوده، خلیفه دوم وقتی که به ایران حمله میکنه، همیشه سپهسالارای اسلام میگه که در میدانیا بیرون از شهرها شما مقابله بکنین، اگر در اونجا شما پیروز شدین پیروز،
هیچ وقت به شهرها اوش کنین عمله نکنین. آیا این طالبا که خود مسلمان میگیره چرا در سرک مبرای فیر میکنه و بعدا باز در عقب خانما و در عقب اطفال پنهان میشه؟ بنان من فکر میکنم که آقای کرزی اول معلومات دقیق برای مردم افغانستان راه بکنه که چقدر حرفایش منطقی است، بعدا میشه که ما قضاوت بکنیم که چقدر خواستای از اینا منطقی و مطابق به مقتضیات عینی جامعه افغانستان است. خانم رفعت، معلوم میشه که آقای کرزی چندان هم متمایل نیست امضا بکنه این پیمان را، همین گذاشتن پیش شرط آمدن صلح و آغاز گفتگوهای صلح میتونه از دو جهت، یکی اینکه 3 ماه تا انتخابات مانده، دوم اینکه با توجه به تجارب گذشته خیلی هم عملی نیست. واقعا اینطور است آقای کرزی نمیخواد امضا بکنه این سند را؟ واقعا متاسف هستم، به دلیل از اینکه وقت امروز کلمه ملک الطوایفی استفاده میشه، ملک الطوایفی زمان ایجاد میشه که یک حکومت ضعیف وجود داشته باشه، زمان ایجاد میشه که قانون تطبیق نشه، حاکمیت خودش متزلزل باشه و در اونجا نهادها با فساد آغشته باشه، تعریفی که امروز دولت حکومت افغانستان داره. و ما فکر میکنم این تعریف برای آینده نی برای امروز بسیار زیاد صدق میکنه. میمونه موضوع صلح و پیش شرط هایی که مطرح میشه. باورمندی من این است که باز هم یک بازی سیاسی و اندیشه سیاسی هست در عقب از این حرف ها. تا قبل از اینکه دعوت شو لوی جرگه همیشه حرف به این بود که آن چیزی را که مردم افغانستان تفکیک بتن ما به او پابند خواد بودیم و صلح بر اساس تقاضای مردم افغانستان هسته. ولی ببینین از 2 سال به این طرف روند است، گفتگوهای صلح در افغانستان آغاز شد، ما حکومت تلاش داره برای اینکه صلح به میدان بیاره. از شورای صلح افغانستان گرفته که یک پروژه آمریکایی هست که امروز جناب آقای کرزی تمویلش از او طرف میشه، که متاسفانه هیچ کار مفیدی را نتونستن تا امروز انجام بدن و مردم افغانستان با وجودی که در قانون اساسی افغانستان تدوین شده که دسترسی به معلومات حق مردم هست، ولی امروز پالیسی که به خاطر صلح ساخته میشه، نه مردم افغانستان، نه احزاب سیاسی افغانستان و نه هم افراد اندیشمند در افغانستان، هیچ کس نه دخیل است در و نه هم خبر هستند که در کجای کار هست. و امروز هم بهانه های متفاوت از روی احساسات، از روی اینکه واقعا بتونن مردم در 3 ماه ذهنیتشون طور دول بتن که در نهایتش تبدیل به یک بابای دیگه ملت شوند، در اینجا کسی که قهرمان هست در مملکت و فکر میکنه به این قضايا، در حالی که مردم افغانستان از او خرد برخوردار هستند و میدانن امروز تظاهراتی را که مردم در ولایت بامیان داشتن، فیصلی را که در جرگه داشت، نشان میده که مردم افغانستان سبک سنگین از این قضايا دارن و دیگه بسیار دور از این حرف که اگر فکر کنن که میشه با حرف مردم واقعا در یک جای پیچید و به نفع خود موضوعات دور داد. باورمندی من است که اعتقاد به صلح وجود نداره. اگر اعتقاد به صلح وجود می داشت، نکته اولی که میتونه صلح در افغانستان تامین کنه حضور و مشارکت مردم هسته. و امروز ما میبینیم که واقعا فاصله بین حکومت و مردم نهایت زیاد شده. امروز اگر صفوف مخالفین تقویه میشه، به دلیل از اینکه مردم دیگه مسئولیت احساس نمیکنن. ببینید در این قضیه اخیر، وقتی که ما اردوی ملی داریم، پلیس ملی داریم، نظام در اینجا وجود داره، چرا باید در یک ساحه مسکونی افراد در اونجا برن جابجا شون و در نهایتش تلفات به غیر ملکی‌ها برسه؟ این به دلیل از است که واقعا علمو ثبات وجود نداره که مردم احساس مسئولیت کنن و در نهایتش از این فکر عدم مسئولیت استفاده صورت میگیره و افراد به نحوه تغذیه فکری میشن و گفته میشن که بله چون ما در کنار شما نیستن ما هستیم و در نهایت صف قربانی ها بلند شده میره. به این خاطر است که متاسفانه چون ضعف وجود داره، چون فکرای سیاسی وجود داره و در نهایتش بعد از 3 ماه دیگه این حکومت که کی در اینجا قهرمان بود و کی در سالها ریاست جمهوری کرد، قضیه ختم میشه. ولی برای اینکه پیش از اینکه ختم شود و انگشت های انتقاد و محکمه جمعی و فکری مردم اینا روبرو شوند، به این خاطر میخواین با الفاظ متفاوت با مو موضوعات احساساتی و در مثل همیشه و پس بازی با کلمات قضیه رو میپردازن، ولی باورمندی وجود به اینکه واقعیت باشه. آقای عظیمی، حالا برخورد دوگانه در مورد حوادثی است که اتفاق میفته در افغانستان. در یک حادثه هیئت تعیین میشه، رئیس جمهور خیلی جدی میگیره، اما مثلا در این که موشک شلیک میشه بر میدان فوتبال در ولایت کندهار و بازیکنان فوتبال کشته میشن، صدای شما نمیشنوین از آقای کرزی، فکر میکنین چرا؟ من فکر میکنم که خب یک سلسله سر صداها در قسمت قضیه پروان در پارلمان برای انداخته شد و هیئت رفت در اونجا اعزام شد و خود عدم حاکمیت دولتی، عدم حاکمیت دولتی در ساعات قندار و بعض ساعات دیگه باعث میشه که اصلا نماینده جرات نکنه که در رو بارت یک مسئله را عنوان بکنه و اگه آیتی هم توضیف شوه آیت جرات نمیکنه در اونجا عملا گزارش از منطقه تهیه بکنه. بنان من فکر میکنم روی قضیه بوده باشه. آقای رئیس جمهور یکی از پیش شرطاش مسئله تلفات ملکی و تلاشی خانه ها و این مسائل عنوان کرده. هر جایی که اگر تلفات ملکی
رخ میده طبیعتاً چون یکی از خواستای رئیس جمهور این بوده و عدم امضای پیمان امنیتی با آمریکا را مسئله تلفات ملکی عنوان کرده هر جایی که تلفات ملکی صورت بگیره و مسئله آمریکایی‌ها و کسا بوده باشه این را زیاد کوشش میکنه پرداز بده چون در اونجا آمریکایی‌ها بازیکنای فوتبال به شهادت نرسانده کسان دیگه آقای کرزی چرا این مسئله را باید عنوان بکنه و گپ واضح است و من فکر میکنم که آقای کرزی معلوماتی که خودشان دقیق از سیاست آمریکا دارن و صحبتایی که با رئیس جمهور قبلی آمریکا داشتن و خود مسئله منبع حضور آمریکا را خوب درک میکنه ولی این معلومات ها را نمیخواد با ملت افغانستان شریک بسازه و یک دو بانی را مطرح کرده که این بانا هزارها سوال در این خصوص وجود داره که چرا آقای کرزی همچو بانایی را کرده مثلا مسئله صلح شما پیشتر یادآوری کردین که یکی از باناست اگر آمریکا توانایی از این را می داشت که در ظرف یک ماه یا قبل از امضای پیمان در این کشور صلح را تأمین میکرد آقای کرزی چرا اینقدر وقت این مسئله را مطرح نکرده؟ چرا امو روزی که با باراک اوباما خب بسیار علاقه داشت که باراک اوباما بیاید در این جواد در تلویزیون ها نشان داده شود که آقای کرزی با باراک اوباما پیمان امنیتی را امضا میکنه او وقت نمیتونست که این مسئله را مطرح بکنه؟ آیا این بعد از مسئله شندن نبود؟ بعد از مسئله المان نبود؟ بعد از مسئله قندار نبود؟ بعد از بمبارمان اوروزگان نبود؟ آیا اونا آدم نبودن؟ که آقای کرزی مسئله رو مطرح نکردن حتی شما ببینید که سه روز قبل وقتی که جرگه به اصطلاح مشورتی را دایر میکنه در اونجا میگه که پیمان ضرورت است مردم افغانستان نیاز داره واقعا در اون موقع هم گپای را گفت که مردم افغانستان امروز میگه ولی وقتی که جرگه فیصله خود را کرد و تصویب خود را کرد دوباره آمد نظرشان بیخی تغییر کرده بود و خیلی زیاد احساساتی هم بودن و تا امروز سر مخواستهای خود تاکید داره ولی شما مسئله وزیر داخله که یکی دو روز اظهارات داشت و وزارت دفاع اظهارات داشت یا کسان دیگه که در دولت آقای کرزی جزء تیم آقای کرزی هستند اونا نظریات داره آیستا آیستا شما ببینید که یک آقای کرزی خودشان باقی بمانه با میخواستایشان و نظریاتشان حتی همی حکومت که در رأسش قرار دارن اونا هم مخالف نظر آقای کرزی نظریات ابراز بکنن خانم رفعت، حالا این رفتار متلون آقای کرزی را شما چیگونه میبینین؟ آنچنان که آقای عظیمی اشاره میکنن یک روز حمایت میکنن از این پیمان، یک روز هم بر ضد این پیمان هستن. آقای کرزی معتقد است که آمریکایی ها به هیچ عنوان افغانستان را ترک نمیکنن، اما اینها میتونه بازی باشه. واقعا چنین است؟ آمریکایی ها آمدن که اینجا بمانن؟ یک نکته را نباید فراموش کنیم که هر مملکتی که در اینجا حضور دارد در کل به خاطر منافع افغانستان اینجا حضور ندارد و دقیقاً هر کشوری که با یک پالیسی دراز مدت یا یک استراتژی دراز مدت سر و کار داره هیچ وقت به خاطر یک موضوع مقطعی نمیای یک فکر مقطعی را نداره معلوم دار هست که بر از اونها هم منفعت های نهفته هست گنا اینجا خاط بودن و در کنار از اون فراموش نکنید که نیازمندی های ما هم هست در افغانستان کشوری است که هنوز هم نتونسته سر پای خود استاده شود امروز ما ببینید که اگر نیروها در کل وقت بیرون میشن معلوم دار ضعف نه تنها ضعف امنیتی ضعف اقتصادی بزرگی هم بر ما رخ میده ما هم به این افغان ها علاقه داریم که واقعا یک صلح افغانی بیاید در اینجا ما شریک باشیم ما دخالت داشته باشیم ما هم موضوعات پیش بریم ولی خب بدبختی حرف در اینجا هست که متاسفانه سیستم طوری هست که و همه موضوع در حساب فرد میور هسته یک فرد تصمیم میگیره یک حرف فرد حرف میزنه و همیشه تلاش میکنه در یک جایگاه مشخص خود نگاه کنه بیشتر شما موضوع و متاسفانه همین بحث و برخورد هم چندگانه هست شما موضوع آقای داودزی مطرح کردیم من باورمندی من است که آقای داودزی هیچ گاهی نمیتونه رئیس وزیر کابینه دولت کو از فکر و اندیشه خود یک موضوع را مطرح کنه در یک بازی دوگانه هست به باور من بدهی دلیل که از یک طرف آقای کرزی میخواد به خاطر اینکه قهرمان نمیلی تبدیل شوه و بتونه بعد از سیما واقعا اون مسئولیت اساسی داشته باشه و دیگه انگشت انتقاد به طرفش دور نخوره از یک طرف میخواد که واقعا با احساسات مردم سر و کار داشته باشه و مردم بگه که بله من تا آخرین لحظه در این مقطع استاده بودم از طرف دیگه نکاتی که میتونست که او را واقعا تبدیل به قهرمان بسازه را خودش فراموش میکنه مبارزه با فساد تعهداتی که حکومت افغانستان داره حکومت داری خوب مشارکت مردم اینا نکاتی است که مگر از طرف کی اینا واقعا زائد شد و نشد که عملی شود آقای داوودزی که حرف میزنه باورمندی می است که به نحوی
حرف چون آقای کرزی حرف خود زده و نمیشه باز دوباره برگرده، از زبان وزرای کابینه خود میخوایم موضوعات مطرح کنه، وزرای امنیتی خود میخوایم موضوعات مطرح کنه، ولی بیشتر آقای کرزی باز هم آمدن گفتن که سبب تقویت جنگ، ولی بیشتر نکته در کجاست؟ نکته در این است که اونا دنبال یک مسئولیت سیاسی هستند، دنبال ازی هستند که واقعا این بس سیاسی را تقویت اگر این بازی ها ادامه پیدا بکنه آقای کرزی اون مسئولیتی را که شما میگین دست خواهد یافت؟ ما باورمندی می است که در نهایتش امضا میکنه آقای کرزی، ولی متاسفانه همیشه وقت اونمو کوتا فکری هایی که در حکومت افغانستان از ابتدا بر اساس روند ها و بر اساس متاسفانه پالیسی های چندگانه و بر اساس روابط ایجاد شده، اینا به خاطر از اینکه اینا در کنار هم وقتی اینا میچینن فکر میکنن که به نحوی اونمو تزلزل و بالا و پایین ها و در نهایتش بازی هایی هست که اینا پیاده می سازن و ما مردم افغانستان در کل هم آگاه هستیم که حرفای احساساتی 12 سال گذشته هیچ وقت به کرسی نشیشته و در نهایتش حرف بوده که خلاف گفته ها بوده، عمل بوده که خلاف حرف ها بوده. حالا اگر این سند امضا نشه فکر میکنین چه تأثیری روی همین حادثه‌ای که قرار است در افغانستان اتفاق بیفته انتخابات ریاست جمهوری خواهد گذاشت؟ ببینین در عین سال ما دو تغییر داریم، یک تغییر سیاسی و دیگه هم تغییر نظامی. معلوم دار هست که بر مردم افغانستان، مردمی که تشنه هستند که واقعا این سال 2014 را بایس متاسفانه بایس یک هیولا به مردم معرفی شده، ولی خب ما میگیم یک سال امید که یک تغییر بزرگ ایجاد شوه. وقتی این سند امضا نشه با نظر داشت از اینکه هنوز ما مداخلات های کشورهای همسایه داریم، هنوز ما سیستم بسیار قوی را نداریم، هنوز ما توانایی ساخت شدن نه از لحاظ اقتصادی و امنیتی سر پای خود ما نداریم و نیاز داریم که هنوز هم حمایت شویم، باورمندی است که بایس از این میشه که واقعا روند خدشه‌دار شود در افغانستان و مردم دیگه نتونن با اعتماد کامل برن. اگر شما امروز در اطراف افغانستان برین واقعا همه فکر میکنن که امروز ما کلا در یک خلا قرار خواد گرفتیم، اگر فردا اگر نیروهای خارجی قرار شه امروز برن فردا ما در یک خلا قرار خواد گرفتیم، به دلیل از اینکه ترسشان چیست که هنوز حاکمیت قانون وجود نداره، نیروهای مسلح غیر قانونی هنوز سر قدرت هستند و هر روز مصلحت ها حکومت به طور میپیچونه که مردم بیشترین فشار ظلم تحمل میکنن، به می خاطر باورمندی عموم همی هست و از می خاطر است که مردم هر روز تقاضا دارن که ما به خاطر از اینکه بتونیم دموکراسی را به صورت بهترش تجربه کنیم و برای اینکه روندها در افغانستان مثبت پیدا کنه، روندهای مثبتی که آغاز شده و برای اینکه ما بتونیم ملت شدن یاد بگیریم و بتونیم سر پای خود ایستاده شیم نیاز به ازی است که پیمان ایستاده شه و فکر کنیم اینقدر مردم وقت ایستاده بشن آیا هم از اینا از روی احساسات مطرح میکنن حرف، نه از روی نیازمندی و حقایق روزگار هست که مردم درک کردن و تقاضا میکنن. آقای عظیمی، خانم رفعت میگن که میتونه بحث قهرمان سازی باشه سوی آقای کرزی به خاطر عدم امضای این توافقنامه، فکر میکنین زمان قهرمان سازی وجود داشته باشه برای آقای کرزی هنوز هم؟ من فکر میکنم که یک چانس دیگه با آقای کرزی باقی گذاشته شده که او انتقال مسلمت آمیز قدرت و برگزاری انتخابات شفاف است. اگر واقعا آقای کرزی به نیت این که انتخابات شفاف را برگزار میکنه و هر کسی که برنده شد به صورت مسلمت آمیز قدرت انتقال میته و در ضمن تحریکات را انجام نمیته و به نفع یک کاندید خاص یا به ضرر یک کاندید خاص عمل انجام نمیته، یک چانس دیگه موفقیت و قهرمانی برش باقی مانده. ما میخوایم یک نکته دیگر اشاره بکنم که در رابطه با امریکا ما زیاد خوشبینانه نبوده باشیم، باید در این شک نیست که هر کشور بر مبنای اصول روابط بین المللی بر مبنای منافع ملی خود در هر جای رفتار میکنه. اگر آمریکا اگر کشورهای دیگه در افغانستان حضور دادن بر مبنای منافع ملی خودشان است، ولی یک موقع میزبان نباید وضعیت طور بسازه که خصوصا در کشورهای مثل آمریکا و کشورهای اروپایی که در اونجا سلطه مردمی است، ببین قانون اساسی آمریکا از رئیس جمهور آغاز نمیشه، از کانگرس آغاز میشه. موقعی که مردم میبینند که مردم افغانستان خوش نیستند، مردم افغانستان نفرین میفرستند به آمریکا یا با حضور آمریکا یا طور سازماندهی میشه که گویا مردم مخالف است، این مسائلی که مردم عام میبینه و در اونجا مالیه دهندگان است، اونا بالای دولت خود از طریق نمایندگان خود در کانگرس و سنا فشار میره که خب وقتی مردم خوش نبوده باشه به حضور ما در یک منطقه، چی ضرور است که شما این همه پول ما را در اونجا به مصرف میرسانید؟ ولی ظاهرا که در افغانستان مردم موافق حضور آمریکایی است. همین جرگه‌ای که آقای کرزی چند ماه پیش در کابل فراخواند، اما اینها گفتند که حتی یک پایگاه بیشتر هم درخواست کردن که آمریکایی ها بزنه در یکی از مناطق مرکزی افغانستان. این نشان میده که مردم
موافق حضور آمریکا یا باید باشه؟ شما بخواید نخواید ببینید رئیس جمهور نماینده ملت افغانستان است، در جامعه جهانی فرد اول کشور است. وقتی که اوی مسئله رو عنوان میکنه طور تلقی میشه گویا مردم نمیخواید، چون رای خود مشروعیت خود از مردم گرفته. ولی آیا این حرفی را که آقای کرزای مطرح میکنه دید مردم افغانستان است یا بحث شخصی خودش است؟ طبعا وقتی که مردم تمام با در نظر داشت شرایط افغانستان میخواد قرارداد امضا شوه، این نظر شخصی آقای کرزای است که امضا نمیکنه، سر از اون مسئله بحث نداری. ولی در اون وقت نشه افغانستان آنقدر که ما فکر میکنیم یک موقعیت سوق الجیشی و مچم ژئوپلیتیکی و این مسائل نداره که زیاد یک کشور با ارزش بر امریکا بوده باشه. وقتی که عراق امریکا ترک میکنه، وقتی که شوروی افغانستان ترک میکنه، یا در بسیاری مناطق سومالیا را امریکا ترک میکنه، یا در جاهایی که ببینید با ایران مخالفت داره، اگر قرار تحلیلی که صورت میگیره اگر ایران واقعا نفت خود به بازار عرضه بکنه، در حدود 150 میلیارد دلار سالانه عواید نفتی داره. اگر امریکا با او کنار بیه 50 میلیاردش با شرکت های امریکایی تعلقات گرفت، 20 میلیاردش خود تعلق کرد، ولی ببینید بر مبنای روابط منافع ملی روابط خود با ایران قطع کرده. یک روز نشه که امریکایی ها دلخور شوه از افغانستان و افغانستان ترک بکنه مانند عراق. او وقت است که تمام تقصیری مسئله با آقای کرزای است و آقای کرزای به ملت افغانستان جواب بگوید. و مسئله دیگه را که من میخوایم عنوان بکنم که مسئله قرارداد امنیتی، اگر پیش شرطای آقای کرزای واقعا بر مبنای منطق می بود و مردم میدید که یک منطق وجود داره در پیش شرطایش، مطمئنن که قدر طرفداری به امضای قرارداد نمی بود. خوب میدانن که در این 12 سال صلح تامین نشد. خب چطور میشه که در ظرف یک ماه صلح تامین شود؟ در جاهایی که افراد میپرایند در سرک عمله میکنند به قطعات اردوی افغانستان و خارجی و پنهان میشن به خانه های ملکی، وقتی که ضد عملی صورت میگیره طبعا ملکی تلفات میبینه. به او خاطر دو مسئله من فکر میکنم یک مسئله دیگه را عنوان میکردن بهتر بود نسبت به این که مسئله ای که بسیار در نظر مردم افغانستان خنداور است. اول مسئله خود مشکلات اقتصادی در عدم امضای پیمان به وضوح در بین مردم ما مشاهده میرسد. حالا داره مسئله سیاسی مطرح میشه که خب آینده سیاسی کشور چی میشه. ما یک پیام به آمریکا دارم. آمریکا وقتی که در افغانستان آمده به مردم افغانستان گفته ما کمک میکنیم، حالا نظر یک شخص در نظر نگیره، چون در 12 سال کدام پیمان نبوده، انتخابات سالم در قسمت برگزاریش دولت افغانستان همکاری بکنه و کوشش بکنه قدرت به صورت مسالمت آمیز انتقال بکنه به رئیس جمهور منتخب، در اینجا مردم افغانستان حمایت بکنه آمریکا، نه یک شخصی که آقای کرزای است و بر مبنای صحبت‌های آقای کرزای آمریکا و نهادهای آمریکایی دل سرد شود و مردم افغانستان تنها راه بکنه، چنانچه که همیشه این گزینه از طرف بعضی سیاستمدارای آمریکایی مطرح شده. در اینجا طرف با آمریکا اولا مردم افغانستان بوده، اولا مردم افغانستان بوده باشه و مردم افغانستان اونا معیار قرار داده کمک‌ها و همکاری‌های خود روندش ادامه بده. خانم رفعت، شما معتقد هستین که آمریکایی‌ها خلاصه کردن رابطه را با شخص آقای کرزای و یا اگر یک کمی اینا گسترش بدین با یک تیم در افغانستان تا مردم افغانستان؟ ببینید مشکل در سیستم ما هست. وقتی با سیستم طور تنظیم شده که واقعا طرف از اونا تنها رئیس جمهور افغانستان میتونه بوده، ولی این سیستم هم گفتم میشه که آمریکایی ها بیشتر نقش داشتن در تنظیم. خب آمریکایی ها نقش داشتن و ما بارها گفتیم و حالا میگم متاسفانه حکومت ما بر اساس مصلحت ها بنا نهاده شد و مصلحت ها تا جایی رسید که کسایی که او را کمک کردن و بنا نهادنش تازه درک کردن که چقدر اشتباه بزرگی را انجام دادن، چرا که ما میتونستیم تغییرات بزرگتر از این هم ایجاد کنیم. ولی خب اونا اگر در صحبت های اخیر دیپلمات تو آمریکایی شما دیده باشین همیشه مطرح کردن که مردم راضی هستند، حمایتی را که مردم نشان دادن از امضا شدن از این پیمان همیشه وقت اینا قدردانی کردن. ولی خب مجراهای قانونی در افغانستان وجود داره که به ناچار باید از اون مجراها گذشت و اینا بگذرن و من امیدوار به این هستم که صداهایی را که امروز بالا میشه در حمایت و مردم که تقاضاهایی را دارن واقعا با چشم واقع بینانه به این قضیه جناب رئیس جمهور به فرد اول مملکت بپردازه، به خاطر از اینکه آینده افغانستان هیچ وقت نباید قربانی بازی های سیاسی شوه که به منفعت یک نفر تمام میشه. حالا اگر آقای کرزای امضا نکنه، آمریکایی ها هم بیاین و گزینه صفر را عملی بسازن، در اون صورت فکر میکنین آیا این اشتباه از سوی کی خواهد بود؟ ایالات متحده آمریکا که
رابطه‌اش را خلاصه کرده با اینکه آقای کرزی امضا میکنه نمیکنه و حضورش را وابسته به این بسازه؟ من فکر میکنم دو جانبه خواهد بود، هم تقصیر از اونها خواهد بود و هم در عموم تقصیر مردم و انتخاب مردم و در نهایت سیستم. ببینید حکومت افغانستان در دست آقای کرزی از قوه های دیگه ما چقدر تانستیم که باعث مومنت های مفید با کمال احترام به جناب وکیل صاحب در اینجا هستن، چقدر باعث قوه های دیگه ما باعث مومنت های مفید واقعا کار کردن و تانستن پیش برن. این می قضیه آخره. ببینید به نحو نوی گزارش دادن طوری بود مانند عزیز که بسر آتش خشم جناب رئیس جمهور یک مقدار دیگه هم به حساب افزودن به اون قضیه بود به خاطر منفعت ها. از این خاطر من فکر میکنم که تنها خلاصه به رئیس جمهور نمیشه، مومد بودن سایر قوه ها به هم دیگر خود و در نهایتش بزرگ ساختن از این تصویر و دخیل ساختن دیدگاه های سیاسی و اندیشه های مثبت سیاسی در این قضیه میتونست که واقعا مومد بهتر باشه. 30 ثانیه فرصت از آقای عظیمی، چرا قوه های دیگر حالا کاری نکردن در این زمینه؟ ببینید مجرای قانونی و نوم تریبیون ولسی جرگه است یا تریبیون پارلمان افغانستان است که وکلا بارها تاکید کردند و امضای پیمان به نفع ملت افغانستان دانستند. مسئله دیگه که خود تصویب مائده است، شما میدونید که بر مبنای قانون اساسی افغانستان حکومت ها است که قرارداد ها و مائده در اول امضا میکنند که در دست آقای کرزی. تا وقتی که آقای کرزی قرارداد را امضا نکنه از لحاظ پروسیجری او در آجندای پارلمان فرستاده نمیشه. بنابراین ما فعلا ناگزیر هستیم که بپذیریم که آقای کرزی تا وقتی امضا نکنه ما کار کرده نمیتونیم. فشار لازم از طریق میدیا، رسانه ها، تریبون، خود داخل مجلس ما صدای خود بلند کردیم. حتی امروز همکارای ما امضا کردن ورقه ای را که همکارا به تعطیلی نرند که تا آقای کرزی سرنوشتی قرارداد امنیتی را مشخص نسازه. ولی قانون اساسی ناگزیری را برای شورا پیش بینی کرده که وقتی شورای ملی در صورت کل دو مجلس به رخصتی میره، یک مجلس نمیتونه که به صورت مجزا جلسات خود دوام بده. یعنی با این صورت کار نمیتونه مجلس نماینده و نماینده های مجلس در این زمین؟ حداقل دو قوه که قوه مقننه و قوه قضاییه است در این خصوص کار کرده نمیتونه که از لحاظ اجرایی یک نوید خوش به مردم افغانستان باشه. سپاسگزارم. مازی تا رفعت معاون حزب حق و عدالت و فرهاد عظیمی عضو مجلس نمایندگان. در پایان هم یک خبر کوتاه ببینید. خدا نگهدارتان. با افشای رسوایی اخلاقی فرانسوا اولاند با ژولی گیه، هنرپیشه معروف فرانسوی، منابع نزدیک به کاخ الیزه از نیکولاس سارکوزی رئیس جمهور پیشین این کشور به عنوان متهم اصلی افشای این رابطه یاد میکنند. از نگاه مشاوران دستگاه امنیتی فرانسه، سارکوزی در افشای ملاقات‌های سری اولاند با گیه نقش دارد و دلیل این اقدام نیز این است که سارکوزی هنوز در دستگاه‌های امنیتی فرانسه نفوذ دارد. در همین حال روزنامه ساندی تایمز بریتانیا نوشته البته اصل ارتباط اولاند با گیه مشکل ساز نیست، زیرا در فرانسه ارتباط های ویژه شخصیت های سیاسی مشکل آفرین نیست، ضمن این که رؤسای جمهوری پیشین فرانسه نیز موارد مشابه داشتند. پایگاه خبری ایلاف نوشته والری ژیسکار دستن، ژاک شیراک، فرانسوا میتران و نیکولاس سارکوزی از جمله رؤسای جمهوری فرانسه هستند که هر کدام با افراد خاصی روابط خارج از ازدواج داشتند و حتی میتران از زندگی پنهانی و دوم خود با خانم مازاران صاحب یک دختر شده بود. اما اولاند هیچگاه ازدواج نکرد. او با سیگولن رویال از همکاران خود در حزب سوسیالیست فرانسه ارتباط داشت و پس از جدایی با والری تریوایلر ارتباط برقرار کرد.